سلام، امروز میخوایم به این بپردازیم که چطوری دوران کودکیمون بر نوع سبک دریافت و ابراز علاقه ما تاثیر گذاشته. کلا 5 سبک هست و شما ببینید جزو کدومی که از این سبک‌ها هستی. اگر که دوست داری همراه شو. Welcome to Moji Talk. 1. The Pleaser. دسته اول، کسایی که همه رو راضی نگه می‌دارن، راضی کننده ها. پلیزرها معمولا در خانه‌های بزرگ میشن که والدینی بیش از حد انتقادی، عصبانی یا محتاط دارن. این بچه‌ها از دوران کودکی یاد میگیرن که تمام تلاششون رو بکنن که همیشه خوب به نظر برسن. در واقع بهترین رفتار خودشون رو داشته باشن تا با واکنش منفی والدینشون روبرو نشن. بچه‌های پلیزر وقت و انرژی خودشون رو صرف آرامش والدینشون میکنن. اغلب تمام تلاششون رو میکنن که از بروز ناراحتی و نگرانی جلوگیری کنن. اونها معمولاً با تسلیم شدن یا جبران سریع با اختلافات کنار میان. این بچه‌ها نگفتن معمولاً براشون سخته، چون که میخوان تعارضات رو به حداقل خودش برسونن. و ممکنه که برای جلوگیری از رویارویی‌های سخت راستشو نگن و دروغ بگن، به خاطر اینکه دوست ندارن که با تعارضات و درگیری‌ها روبرو و مواجه بشن. این بچه‌ها وقتی که بزرگ میشن به صورت طبیعی و اتوماتیکوار یاد میگیرن که حالات آدم‌های اطرافشون و آدم‌های عزیز زندگیش به صورت خیلی طبیعی از رو چهرهشون بخونن. اما وقتی پلیزرها یا این دسته از افراد دچار استرس بشن یا معتقد بشن که دارن یه فردی رو از خودشون ناامید میکنن، این باعث میشه که احساس بکنن که شکست خوردن و به طور کلی از روابط فراری بشن. پلیزرها سعی میکنن که حمایتگر باشن، سعی میکنن که برای همه چیز و همه کس باشن، اما این واقع بینانه نیست. اونها در واقع به جای ایجاد مرزهای سالم برای خودشون و در روابطشون سعی میکنن که نیازها و احساسهای دیگران رو ارجح قرار بدن و اونها رو اولویت خودشون قرار میدن. این افراد برای اینکه بتونن روابط سالمی داشته باشن باید یاد بگیرن که نسبت به احساسات خودشون صادق باشن، به جای اینکه تلاش بکنن اون کاری را انجام بدن که ازشون انتظار میره. 2. The victim. قربانی. کودکان یا افراد قربانی معمولاً در خونه‌های بزرگ میشن که محیط بسیار آشفته‌ای دارن. این افراد یاد میگیرن که خودشون رو سازگار بکنن با محیطشون تا بتونن زیر رادار مهر و محبت والدینشون قرار بگیرن. کودکان قربانی در سنین پایین یاد میگیرن برای رویارویی با والدین خشمگین خودشون ساکت بشن و در یک گوشه پنهان باقی بمونن. از آنجایی که حضور کامل برای این بچه‌ها دردناکه، این بچه‌ها دنیایی رو در ذهن خودشون می‌سازن، یک دنیای تخیلی، تا بتونن راحت‌تر با شرایط خطرناک روزانه‌ای که باهاش دست و پنجه نرم می‌کنن و محیط بد اطرافشون کنار بیان. در این بچه‌ها عزت نفس پایین‌تری نسبت به سایر همسن و سالان خودشون دیده میشه. این بچه‌ها با اضطراب و افسردگی بیشتری دست و پنجه نرم می‌کنن و معمولاً تمایل دارن که با افراد کنترل کننده و کنترلگر ازدواج کنند. کودکان قربانی یا ویکتیم، اینها یاد میگیرن که چطوری با جریان راه و جریان مسیر همراه بشن. انقدر این بچه‌ها با هرج و مرج خو میگیرن و براشون یه بخشی از زندگیشون میشه که وقتی آرامش رو توی یک روابطی تجربه میکنن احساس ناراحتی میکنن و براشون قابل پذیرش نیست. این بچه‌ها مدام احساس ناراحتی میکنن چون در ذهن خودشون انفجار بعدی رو دارن پیش بینی میکنن. اینکه شرایط بعدی بد کی رخ میده رو دارن برای خودشون بازسازی میکنن که کی این اتفاق رخ میده و پیش بینیش میکنن. برای این بچه‌ها برای اینکه بتونن در روابط سالمی قرار بگیرن باید یاد بگیرن که به خودشون عشق و علاقه خیلی زیاد و بیشتری رو قائل بشن و بتونن که از اون عشق و علاقه‌ای که نسبت به خودشون دارن در خودشون به وجود میارن دفاع بکنن. 3. The controller یا کنترل کننده ها. کنترل کننده ها معمولاً در خونه و خانواده بزرگ میشن که در اون محافظت و مراقبت زیادی نسبت به بچه ها وجود نداره. بنابراین این بچه ها سفت و سخت میشن از دوران کودکی و یاد میگیرن که چطوری از خودشون مراقبت بکنن. اونها باید احساس کنن که همه چیز تحت کنترل اونها هست و همه شرایط تحت نظر اونها، تا در نتیجه بتونن از اون آسیب هایی که در دوران کودکی دیدن خودشون رو در دوران بزرگسالی مسئول نگه دارن و در واقع در دوران بزرگسالی خودشون رو در معرض و خطر اون آسیب ها قرار ندن. افراد کنترل کننده برای اینها دریافت و ابراز عشق به این صورت هستش که وقتی دچار احساس درماندگی، تخریب، سرزنش دچار این احساسا میشن و میتونن از اینها دوری کنن، این برای اینها خودش یک دستاورده. انگار که کنترل رو در دست دارن.
کنترل کننده ها ابراز و بیان خشمشون و ضعفشون نمیدونن، بلکه برعکس از اون به عنوان اسلحه و سلاحی برای حمله به اطرافیانشون استفاده میکنن. کنترل کننده ها تمایلات سخت و سفتی دارن، یه چارچوب هایی برای خودشون دارن، اما ممکنه که در بعضی از مواقع پراکنده و غیر قابل پیش بینی هم بشن. اونها دوست ندارن که از منطقه امن خودشون خارج بشن، چون باعث میشه که احساس ضعف بکنن و دیگه تحت حفاظت قرار نداشته باشن. اونها ترجیح میدن که مشکلاتشون رو خودشون حل بکنن و کارها رو به روش خاص خودشون جلو ببرن و انجام بدن. در غیر این صورت عصبانی میشن. برای کنترل کننده ها، برای اینکه بتونن روابط طولانی مدت تری داشته باشن، اونها باید یاد بگیرن که چگونه رها کنن، بگذرن از مسائل، چطوری به دیگران اعتماد بکنن و چطوری بتونن خشمشون رو از خودشون دور نگه دارن و کنترل بکنن. 4. The Vacillator، متزلزل کننده ها، نوسانگرها، این دسته از افراد. این کودکان اغلب با یک والدین غیر قابل پیش بینی بزرگ شدن. این دسته از افراد یاد گرفتن که نیازهای اونها اولویت اول والدینشون نیست. این دسته از افراد معمولاً بدون محبت دائم از سوی والدینشون قرار میگیرن. اینها معمولاً ترس رها شدن و رها شدگی و طرد شدن رو دارند. اما در نهایت زمانی که والدینشون احساس میکنن که میخوان که وقت و انرژیشون رو صرف بچه هاشون بکنن، دیگه برای این بچه ها خیلی دیره و اونها انقدر خسته هستن و حس بدی دارن نسبت به والدینشون که دیگه قبول نمیکنن اون محبتی رو که والدینشون میخوان بهشون داشته باشن. وقتی این بچه ها بزرگ میشن، سعی میکنن که اون عشق ثابتی رو که بایستی از والدینشون دریافت میکردن رو از طرف مقابلشون دریافت بکنن. پس شروع میکنن که یه ایدئال هایی را نسبت به اون رابطه در ذهن خودشون ساختن، اما به محض اینکه ناامید میشن از رابطه‌ای که دارن، افسرده و مشکوک میشن. اونها اغلب دچار این تفکر میشن که بقیه و دیگران اونها رو به درستی اونجوری که باید درکشون نمیکنن و همین باعث افسردگی و استرس زیاد در اونها میشه. این دسته از افراد میتونن در روابطشون خیلی حسی و ادراکی بشن و متوجه بشن که کی دارن آدما ازشون فاصله میگیرن. برای این دسته از افراد، برای اینکه آسیب کمتری رو در روابطشون ببینن و بتونن روابط عاطفی سالمی رو داشته باشن، پیشنهاد میشه که در درجه اول با خودشون قرار بگذارن که یه مقدار زمانی رو صرف این آدم بکنن، آدمی طرف مقابلشون، تا بتونن که اون آدم رو بشناسن و بعد از شناختی که به دست آوردن متعهد بشن، تا در نتیجه انتظاراتی رو در ذهن خودشون به وجود نیارن که باعث بشه که وقتی اینکه با شکست مواجه شدن آسیب زیادی ببینن. 5. The Avoider یا پرهیز کننده ها. این دسته از افراد معمولا در خونه و خانواده‌ای بزرگ میشن که مهر و محبت زیاد ارج و قربتی نداره و در واقع بیشتر اهمیت خانواده بر این هستش که آدما باید بتونن از پس خودشون بر بیان. به عنوان یک بچه، پرهیز کننده ها از سنین خیلی کم یاد میگیرن که نیازهای احساسی خودشون، نیاز آرامش داشتن یا حتی اضطراب و استرس رو دور از خودشون نگه دارن تا بتونن اینجوری از خودشون مراقبت بکنن. به این روش اونها میتونن با نگرانی هایی که از این میاد که اونها هیچ آرامش رو در زندگیشون تجربه نمیکنن یا آرامش خیلی کمی رو دارن تجربه میکنن یا محیط خانوادهشون محیط بسیار کم محبتی هست، مقابله بکنن. اوایدر ها یا پرهیز کننده ها تمایل دارن که فضای شخصی و حریم خصوصی خودشون رو داشته باشن. اونها بیشتر سعی میکنن که تصمیمات منطقی بگیرن تا تصمیمات احساسی و منطقشون رو بر احساساتشون ارجح قرار میدن. برای این دسته از افراد، برای پرهیز کننده ها بسیار سخت هست که بتونن احساسات زیاد اطرافیانشون رو تحمل بکنن. خلقشون تنگ میشه. اگر یکی از اطرافیان و نزدیکانشون دچار احساسات و نوسانات احساسی زیادی بشه، گریه‌های زیادی داشته باشه، این آدما دچار شوک میشن و اصلا براشون غیر قابل تحمله که انقدر درجه احساسات در آدمای نزدیکشون بالا پایین بشه. برای این دسته از افراد یا پرهیز کننده ها، برای اینکه بتونن روابط عاطفی سالمی رو در دراز مدت داشته باشن، باید یاد بگیرن که احساسات خودشون رو صادقانه ابراز بکنن و باهاش روبرو بشن و در واقع نگاهشون و دیدگاهشون رو باز بکنن نسبت به احساسات مختلفی که میتونن تجربه بکنن. این بود از ویدیو امروزمون. ممنون از شما که تا اینجای ویدیو رو مشاهده کردید. حالا شما بهم بگید که شما
جزو کدوم یک از این 5 دسته برای دریافت و ابراز علاقه قرار میگیرین یا همون لاو استایل شما کدوم یکی هستش. خیلی خوشحال میشم که اگر نقدی، انتقادی، پیشنهادی دارید تو کامنت ها برام بنویسید. ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیو بعدی خدافظ.